هست، آزارتون میده و نمیدونیم که چطوری از شر اونا خلاص بشین. اصلا اینا دونه هستن یا پیش سرسیاه هستن. این دستگاه‌های وکیوم و چسب‌ها اصلا عملکرد داره یا نه و نکنه ضرر داشته باشه. با من توی این ویدیو همراه باشیم تا از لحاظ علمی بهترین راه‌ها رو بررسی کنیم. خیلی خوش اومدین به چنل پریا سل. من پریا هستم، کارشناس علوم سلولی مولکولی. امروز ویدیو هیجان انگیز داریم از مقایسه دو سرم رتینول، یکی از برند اوردینری و یکی از برند سراوی. سرم‌هایی که الان معرفی کردم هر دو برای مشکلی که امروز می‌خوایم در موردش صحبت کنیم استفاده میشن. قبل از اینکه بریم سر موضوع اصلی، ببینیم که از چه موادی تشکیل شدن. سرم اوردینری از گران اکتیو رتینوئید، گلیسرین، عصاره رزماری و سرم سراوی از رتینول، گلیسرین و انواع سراماید تشکیل شده. همینطور قیمت این دو محصول طبق سایت دیجیکالا در آذر ماه 1403 به این صورته. این از سرم اوردینری و این از سرم سراوی. برای اینکه بدونیم که این دونه های سیاه سر بینیمون اصلا چی هستن، باید بریم سر منافذ پوستمون و چیزهایی که منافذ پوست رو مسدود میکنن. اگر کسی از من بپرسه که منافذ من بسته شده چیکار کنم، من چند تا سوال ازش میپرسم، به خاطر اینکه به این سادگی ها هم نیست. البته که شما تا انتهای این ویدیو درک بسیار ساده ترین از این قضیه خواهید داشت. وقتی در مورد انسداد منافذ پوست صحبت میکنیم، 3 زیردسته وجود داره که دسته اول اونها میشه سبیشس فیلامنت ها. حالا اصلا به اسمش کاری نداریم، مثلا بهش بگیم X. مهم اینه که اصلا اینها چی هستن. اگه بخوایم یه ترجمه تحت لفظی انجام بدیم، میشه رشته های چربی. حالا به چه صورته؟ ما توی پوستمون یه سری منفذ داریم، درسته؟ که از طریق این منفذها و غده های چربی که داخل اونهاست، روغن پوست به سطح پوست میاد و روی سطح پوست پخش میشه. خب تا اینجا درسته؟ حالا این رشته های چربی به این حرکت کمک میکنن، یعنی اینکه به این حرکت روغن به سمت پوست کمک میکنن که این رشته های چربی به رنگ های خاکستری، قهوه‌ای و حتی سیاه دیده میشه. ولی اینها کاملا با جوش های سرسیاه متفاوتن، به خاطر که این ناحیه اصلا مسدود نیست و یک راه دائمی و باز هست که توی اون چربی پوست حرکت میکنه. ولی حالا اگر به هر دلیلی مثل ازدیاد روغن صورت، مثل تجمع سلول های مرده پوست و ازدیاد آلودگی های صورت این منافذ مسدود بشن، جوش های سرسیاه به وجود میاد و وقتی که اون ماده که درون منافذ ما گیر کرده با اکسیژن هوا واکنش میده، باعث اون سیاهی روی جوش میشه. پس اینم شد مورد دوممون. مورد سوم چیه؟ جوش‌های سرسفید هستن. جوش‌های سرسفید هم این جوش‌های سرسیاه هستن، فقط فرقش اینه که سطح پوست توی این مورد دست نخورده هست. موادی که داخل منفذها هست با هوا در ارتباط نیست، به خاطر همین سر این جوش‌ها سیاه نمیشه که معمولا ما خیلی دوست داریم که این جوش‌ها رو بترکونیم. ترکوندن این جوش‌ها باعث بهبود این مورد نمیشه و حتی میتونه باعث اسکار یا همون زخم‌ها بشه. توی موارد خیلی شدیدتر آکنه‌ها به وجود میان که دستکاری این مورد هم اصلا خوب نیست، به خاطر اینکه شما هر چقدر این آکنه و جوش‌ها رو فشار میدین، گرفتگی منفذ رو به لایه‌های عمیق‌تر میبرین که این ما رو میبره سمت اینکه چطوری منافذ پوستمون رو کوچیک‌تر کنیم. کوچیک کردن منافذ پوست یه افسانه هست که از دهه‌های پیش رواج پیدا کرده و لازمه که بدونیم که اصلا همچین چیزی وجود نداره. و ساختار منافذ پوست چیزی هست که توسط عوامل ژنتیکی از قبل تعیین میشه و ما نمیتونیم که منافذ پوستمون رو کوچیک‌تر کنیم یا بزرگتر کنیم. فقط یک سری عوامل باعث میشن که ظاهر این منافذ یکم بزرگتر و نمایان‌تر بشن. عامل‌های مختلفی میتونن که این منافذ رو بازتر و بزرگتر نشون بدن، مثل همین تجمع روغن‌ها توی منافذ، یا اینکه هر چقدر که ما سنمون افزایش پیدا میکنه، الاستین و کلاژنی که توی پوستمون وجود داره از بین میره، پوستمون خودش رو یکم آزادتر میکنه و این منافذ بزرگتر
بزرگتر دیده میشن. مورد بعدیش هم مربوط به افرادی هست که پوستشون مدام قرمز میشه و ملتهب میشه، مثلا وقتی الکل میخورن، وقتی ورزش میکنن، وقتی عصبانی میشن صورتشون گر میگیره و این گر گرفتگی مداوم و این التهاب مداوم باعث میشه که این منافذ هم بزرگتر بشن. برای اینکه این التهاب ها به حداقل خودش برسه ما یک سری کارها نباید انجام بدیم. مثلا چی؟ مثلا همین دستکاری کردن جوش ها و منافذمون. آخه این منافذ اصلا مسدود نیستن و هر چقدر شما فشار بدین چیزی از اونها بیرون نمیاد، پس اصلا اینها دستکاری نکنید. مورد بعدی چسب‌هایی که توی این ناحیه استفاده میشه. این چسب‌ها کابوس منه، به خاطر اینکه همه فکر میکنن خیلی باحاله و خیلی ذوق زدن از این قضیه، در صورتی که این چسب‌ها فقط موادی که توی سطح پوست هست رو برمی‌داره و مواد دیگه‌ای که توی عمق پوست هست رو برنمی‌داره و باعث میشن که این منافذ بزرگتر بشن و دوباره این منافذ پر بشن و این چرخه مخرب باعث میشه که منافذ ما هی بزرگتر بشن و دوباره پر بشن و تقریبا هیچ کارایی نداره. شاید استفاده یکی دوبار از اونها مشکل ساز نباشه، ولی استفاده مداوم از اونها اصلا توصیه نمیشه. حالا چه کارهایی باید انجام بدیم؟ دسته اول و دسته خیلی مهم و کلیدی استفاده از لایه بردارها هست. لایه بردارها به دو صورت به طور کلی استفاده میشن. یکی لایه بردارهای فیزیکی هستن یا همون اسکراب ها که استفاده اونها رو توی خونه اصلا توصیه نمی کنن و دسته بعدی لایه بردارهای شیمیایی هستن که میتونن انسداد منافذ رو برطرف کنن. اما مورد این دسته برای افرادی هست که پوست چرب دارن، یعنی استفاده از بتا هیدروکسی اسیدها یا BHA ها. این مواد چون که در چربی محلول هستن میتونن در چربی پوست حل بشن و میرن توی منافذ شما رو پاکسازی میکنن. حالا اگر شما فردی بودین که پوست چربی نداشتین ولی میخواستین لایه برداری کنین، چون که احتمالاً بیشتر درگیر همون رشته های چربی هستین تا جوش های سرسیاه، در این مورد استفاده از گلیکولیک اسید، لاکتیک اسید، مندلیک اسید که همه اینها میشن زیر دسته آلفا هیدروکسی اسیدها یا AHA ها توصیه میشه. این موارد در چربی محلول نیستن ولی منفعت‌های خودشونو دارن. مثلا گلیکولیک اسید به خاطر اینکه کوچیکه توی عمق پوست نفوذ میکنه و باعث افزایش کلاژن پوست میشه. مورد بعدی استفاده از پاک کننده ها و شوینده های صورته. پاک کردن بیش از حد صورتمون باعث میشه که اتفاقا پوست چربی بیشتری تولید کنه که همین مورد باعث میشه که جوشهای سرسیاه بزنیم و شوینده شما نباید پوست شما رو بیش از حد خشک کنه. بهترین حالت و حالت ایدئال برای این قضیه پاک کردن دو مرحله صورته، یعنی شما اول از میسلار واتر استفاده کنید و بعد از اون از یه شوینده ملایم استفاده کنید. و اگر میخواید از روش‌های سنتی استفاده کنید و پاک‌کننده‌های روغنی استفاده کنید حتما مطمئن بشین که اون روغن اضافی رو از پوستتون پاک میکنید. مورد بعدی ماسک ها هستن. استفاده از ماسک هایی مثل ماسک خاک رس چربی پوست رو پاک میکنن. البته به نظر من این ماسک هم بزرگ نمایی شده به خاطر اینکه این ماسک به تنظیم مجدد چربی پوست کمک نمیکنه که جایگزین این ماسک میتونه ماسک گوگرد باشه که هم باعث پاک کردن صورت از چربی ها بشه هم باعث تنظیم چربی پوست بشه. ولی خب گوگرد ذاتاً یک ماده بدبو هست و حالا اگر شما بیاین از شوینده‌ای که حاوی گوگرد هست استفاده کنید هم از منافع گوگرد استفاده کردید هم دیگه اون بوی بد رو نمیدید. دسته چهارم استفاده از مواد اکتیوی مثل رتینول و نایسینامایده که رتینول ماده‌ای هست که در سرم‌هایی که اول ویدیو معرفی کردیم هم استفاده شده. رتینول ها برای این مورد خیلی مناسبن چون که باعث میشن که گردش سلولی ما تسریع بشه و سلول ها به هم نچسبند و انسدادها کاهش پیدا کنه. پس میشه گفت که حتی به کوچیک کردن این رشته های چربی هم کمک میکنه. ما در مورد رتینول ها یک ویدیو کامل درست کردیم که اگه میخوایم با این مواد به طور کامل آشنا بشین به این لینک مراجعه کنیم. دسته بعدی آبرسانی به پوسته. امکان داره که شما فردی باشین با پوست چرب و فکر کنید که همین که پوست شما چربه دیگه آبرسانی لازم نداره، در صورتی که اینطور نیست. اتفاقا خشکی پوستی که ناشی از کمبود آبه باعث افزایش تولید چربی میشه. پس اگر شما فردی هستید که پوست چربی دارین سعی کنید که مرطوب کننده پیدا کنین که سبک باشه و از اون استفاده کنید. ولی اگر فردی باشین که توی محیط مرطوب زندگی میکنین و پوست چربی دارین
شاید اصلا استفاده از مرطوب کننده برای شما لازم نباشه. مورد آخر هم ضد آفتاب ها هستن و همونطور که میدونیم آفتاب باعث میشه که الاستین و کلاژن بدن تجزیه بشن. پس بهتر در هر شرایطی ما پوستمون ضد آفتاب بزنیم. حالا که به طور کامل با موادی که میتونن روی محافظ پوست ما تاثیر مثبت بذارن آشنا شدیم، بریم سر مقایسه خودمون. سرم هایی که اول ویدیو معرفی شدن هر دو از سرم های خارجی هستن و هر دو از برندهای شناخته شده بازار هستن. چیزی که توجه منو جلب کرده، غیر از رتینول و گلیسرین، سرم سراوی حاوی انواع سراماید ها هم هست که سراماید ها باعث محافظت از سد پوستیمون میشن. پس انتخاب من سراویه. ولی مثل همیشه انتخاب با شماست. اگه این ویدیو رو دوست داشتین صفحه منو فالو کنید. اگر از یوتیوب اومدید صفحه منو سابسکرایب کنید. من شماره خودم رو هم میذارم اینجا. اگر انتقادی یا پیشنهادی دارین خوشحال میشم با هم مطرح کنید و اینو بدونین که هریا مراقب سلول به سلول شماست. تا ویدیوهای بعد، خدا نگهدار.